سلام به مخاطبای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم ویدیو رو ببین. ویدیوی اول از یک دوربین مداربسته هستش و توی قسمت ارواح ردیت آپلود شده بوده. حالا بیاید بریم ببینیم. اگر با دقت نگاه کرده باشید یه شکل شفاف ولی به رنگ تیره میاد رد میشه. قد بلندی هم داره. اول یه ماشین میره و بعد این موجود با سرعت انگار داره رد میشه. بعضی گفتن شاید این یک دوچرخه سواره ولی توی دوربین خوب نیفتاده. ولی همونطور که خودتون میدونید این اصلا مشکل دوربین نیست. یه موجوده که سرعت خیلی بالایی داره و داره از اونجا رد میشه. این ویدیویی که دارید میبینید چند تا فامیل هستن که ایستادن تا یه نفر ازشون عکس بگیره، اما همزمان داره فیلم هم میگیره. حالا اگر با دقت نگاه کنید متوجه میشید پشت سر یکی از اونها یه چیز وحشتناک ظاهر میشه. فهمیدید کدوم زنه رو گفتم؟ اون خانمی که موهای کوتاهی داره، پشت سرش یه چیز خیلی وحشتناک که صورت بزرگی هم داره ظاهر شده. نه تنها این 3 نفر متوجه حضور اون موجود ترسناک نشدن، کسی که داره فیلم میگیره هم متوجه نشده که توی دوربین چی داره ثبت میشه. واقعا صورت وحشتناکیه. این ویدیو خیلی کوتاهه ولی توی یک خونه یه تسخیر شده. یه دوربین کار گذاشتن و از اون مکان رفتن بیرون. حالا نگاه کنید، یه سایه سیاه. یه سایه سیاه بدون اینکه اصلا جسم داشته باشه میاد جلوی دوربین. میبینید؟ اگر فکر کنید که این یه آدمه و این سایشه، اشتباه فکر میکنید. اگر با دقت نگاه کنید این موجود کاملا از توی دیوار میاد بیرون. درست کنار این کابینت یه دیواره. اگر آدمی قرار بود اونجا باشه که ما سایه‌شو ببینیم باید کنار این دیوار ایستاده بود، ولی اینجا فقط یه سایه میاد و میره. این نمیتونه یه حشره باشه. به نظر شما این چیه؟ ویدیوی بعدی از یک کلیساه. این اتفاق در 19 ژانویه 2026 رخ داده توی اورشلیم، جایی که یک پدیده غیر معمول رخ داده. توی کوه زیتون یک کلیسا هستش. میگن یه معجزه اتفاق افتاده و ثبت دوربین شده. ببینیم. اونا متوجه نمیشن که چه اتفاقی داره میافته. حتی کسی که داره فیلم میگیره هم متوجهش نشده، ولی بعد از اینکه فیلمو دیده که همچین موجود نورانی از پشت اون خواهرها داره رد میشه. شبیه یک معما میمونه. اون چی بود؟ بعضی که این فیلمو دیدن میگن به احتمال زیاد این فیلم یه فیلم فیک باشه و خیلی هم گفتن نه، شاید تجلی حضور ماورالطبیعه باشه. حالا نظر شما چیه؟ توی این ویدیو هیچ لگی پیدا نمی‌کنیم که مربوط به هوش مصنوعی باشه، ولی خب امکانش هست. نظرتون رو بنویسید. این ویدیو خیلی ترسناکه. همونطور که دارید می‌بینید 2 تا جوان مشغول آهنگ خوندن و گیتار زدنن و یکی از دوستاشون هم داره فیلم میگیره. پشت سر اونا چیزی که خودشون نشون میده
واقعا آدم رو وحشت زده میکنه. نگاه کنی بدنش کلا یه رنگه. حتی کسی که این ویدیو رو به اشتراک گذاشته گفته سرش انگار از بدنش جداه، گردنش مشخص نیست و اصلا حرکت نمیکنه. این ویدیو کیفیت خیلی نداره چون برای سال 2007 بوده. تقریبا ساعت 2 بامداده و صاحبان خانه هشدار حرکتی را روی تلفن خودشون دریافت کردند. با این فرض که یه حیوان یا شاید کسی در حال عبور از اونجا هستش. بدون نگرانی فیلم رو باز میکنن، اما چیزی که روی صفحه نمایشه اونا رو وحشت زده میکنه. ببینید. این خانواده چندین بار کلیپ رو دوباره پخش میکنن تا بفهمن که چی دارن میبینن. اونا که نتونسته بودن توضیح معقولی پیدا کنن، فیلم رو با همسایه‌هاشون به اشتراک میذارن به این امید که کسی بتونه اون چهره رو تشخیص بده یا حداقل توضیح بده که چرا اینقدر این شخص شبیه انسانه. ویدیو به سرعت پخش میشه و ساکنان قدیمی دریغ نمیکنن و میگن این چهره شبیه زنی هستش که در سال 1948 توی یک تصادف رانندگی توی همون جاده جونش از دست داده بوده. خیلی‌ها زنی رو دیدن که بدون اینکه صحبتی کنه توی خیابون پرسه می‌زده و بعد ناپدید می‌شده. ارواحی که با مرگ‌های ناگهانی مرتبط هستن متوجه نمیشن که از دنیا رفتن و همون مسیر رو بارها و بارها تکرار میکنن. بعضی فکر میکنن یه سری مکان‌ها هستش که آسیب‌های روحی رو جذب میکنه و بخشایی از گذشته رو مانند یک ویدیوی ضبط شده آسیب دیده دوباره پخش میکنه. نکته دوم این بوده که خیلی این زن رو اواخر شب میبینن که داره قدم میزنه و بدون هیچ صحبتی از اونجا رد میشه و ناپدید میشه و این خانواده هم تازه به اینجا نقل مکان کرده بودن و اصلا نمیدونستن همچین داستانی داره این منطقه. حالا به نظر شما این روح همون زنیه که تصادف کرده؟ بچه قبلا براتون یه ویدیو گذاشتم، فکر کنم توی 2 پارت قبلی بود، که یه خانومی توی پارکینگ صدای خودشو میشنید و بعد پشت ماشینش یه سایه سیاهی تشکیل شده بود. حالا این ویدیو که قرار براتون بذارم یکم طولانیه و کاملا توضیح میده اون سایه سیاه از کجا اومده بوده. خب از اینجا شروع میشه که این خانم یه روز رفته توی جنگل و داشته پیاده روی میکرده که به یه چیزی برمیخوره. بریم ببینیم. Hold on. Why is there a camera in the woods? Oh, is that covered in blood? You're not gonna believe this. I just found a camera out here with something that looks like it could be blood on it. I have no idea, but I think there's still some battery on it, so there could be some footage. داستان دقیقاً از همینجا شروع شده بوده. این خانم یه دوربین فیلمبرداری قدیمی رو پیدا میکنه و با چوب اونو برش میداره، چون متوجه میشه روش یه مقدار مایه قرمز رنگ هستش، میترسه که بهش دست بزنه. حالا میاد کنجکاوی میکنه، دوربین رو روشن میکنه، یه فایل ویدیویی توش پیدا میکنه. ببینید. این فیلم داره نشون میده کسی توی جنگل دقیقاً جایی که زن ایستاده بوده داشته فیلم میگرفته. در ابتدا فیلم عادی به نظر میرسه، اما بعد از چند لحظه یه چیزی شبیه سایه پشت درخت ناپدید میشه. زن وحشت زده یه حساب کاربری توی شبکه اجتماعی ایجاد میکنه تا اون فیلم رو آپلود کنه، از بینندگان آنلاین راهنمایی بگیره. اما یهو حساب کاربریش خاموش میشه و چند روز بدون هیچ بروزرسانی میگذره تا اینکه یه شب زن یه فیلم دیگه آپلود میکنه. اما چندین ماه از اون موضوع گذشته. بریم ببینیم. I haven't been able to post anything since I found those videos. Weird things have been happening to me and I don't know what's going on. I'm so scared. I didn't know what I was getting myself into.
اون با گریه توضیح میده از وقتی دوربین رو پیدا کرده این اتفاقا داره براش میفته. اما ویدیو به حالت نگران کننده تموم میشه. زن یه دفعه خشکش میزنه انگار یه چیزی کنار گوشش شنیده. ویدیو همینجا تموم میشه اما ادامه داره. حساب کاربریش دوباره برای چند روز دیگه خاموش میشه و در نهایت زن یه بروزرسانی دیگری رو ارسال میکنه. I keep having nightmares since I saw the first video. I close my eyes and I still see that shadow. And it haunts me. And just when I think I can get away and I open my eyes, it's there in my bedroom, right in front of me on my bed. Please help me. دوباره شروع به گریه کردن میکنه و میگه یه کابوس‌هایی داره میبینه در رابطه با همون سایه‌ای که توی اون فیلم دیده بوده و این باعث میشه احساس کنه داره دیوونه میشه. اون از بینندگانش التماس میکنه که کمکش کنه. حالا یه شب این ویدیو رو آپلود میکنه. In the middle of the night and I just got woke up again. It's coming for me. It's in my house. The noises are coming from the kitchen. Listen. That's the noise that wakes me up every night. It gets me. It wakes me up in my dreams. It wakes me up from my sleep. You see that? There's a shadow in the corner of the kitchen. I know I'm not seeing things. I know I'm not. I know you guys saw that. بچه سایه رو دیدین؟ توی این مرحله بینندگان مجذوب شده بودن که ببینن که چی داره واقعا اتفاق میفته و خیلی‌ها بهش گفته بودن اون سایه سیاه از جنگل اونو تا خونش تعقیب کرده. طی چند روز بعد فعالیت‌های ترسناک بیشتری توی خونش اتفاق افتاده. ببینید What is that? What is that in the corner? Do you guys hear that noise? It's been like this all night. I can't make it stop. And when I get up and check the door, there's no one there. Oh my god, I'm fucking terrified. Go away. Go away. I don't make it stop. I don't want to make them go away. خیلی از بینندگان به اون هشدار داده بودن که خیلی از این موجودات از ترس تغذیه میکنن و تو هر چقدر بیشتر وحشت زده تر بشی اون بیشتر از تو تغذیه میکنه. اون در آخر یه بروزرسانی دیگه میذاره. نشون میده اوضاع خیلی ترسناکتر از قبل شده. Videos. The entity, it's been changing, been morphing into different things, scaring me in different ways. At first I thought it was all in my head, but it's changed into shadows, into different people, into voices, and it's just completely taking over my life. Like, I see no way out of this at all. I don't know what to do anymore. It's back again. It's back again tonight. Who is it? What do you want? این خانم ادعا میکنه که اون موجود سایه‌مانند شروع به تغییر شکل کرده و به شکل آدمای مختلف داره در میاد. حتی با صداهای مختلف با اون صحبت میکنه. صدای در زدن هم برمیگرده به همون موجود. توی این قسمت در میزنه، در خود به خود باز میشه. این خانم میره نگاه میکنه ولی هیچی نیست.
اوضاع ترسناکتر میشه. دقیقا این ویدیو رو براتون گذاشتم زمانی که داشته از آپارتمانش بیرون میرفته. حالا قبلا توی ویدیو قبلی سر کار گفته بوده و میاد توی پارکینگ که ماشینشو برداره، اون سایه سیاه دقیقا پشت ماشینش ایستاده بوده و گفتم بهتون که اینجا صدای خودشو در می آورده. خیلی‌ها که این ویدیوها رو دیده بودن توی تیک تاک وحشت زده شده بودن و خیلی از اونا میپرسن که ماجرا چیه. آیا اون خانم زمانی که این دوربین فیلمبرداری رو تو جنگل پیدا کرده باعث این اتفاقات شده؟ به نظر من که دقیقاً همین بوده. شاید اصلا اون یه تومه بوده. نباید به اون دست میزده. باید منتظر بروزرسانی‌های بعدی باشیم. این ویدیو از شخصی به نام سانیه. این ویدیو که دارید میبینید یه پخش زنده بوده که بعد از چند دقیقه یه حالت غیر منتظره‌ای به خودش میگیره. اینا نوبتی میکروفون رو روشن میکنن و با هم صحبت میکنن توی یک شب معمولی و شاد. حالا بیایید بریم ببینیم توی دوربین سونی چی ثبت شده. Ada yang lewat, weh. Ada yang lewat. Sumpah. Sumpah. Iya kan? Iya kan? Coba tutup. Apa? Tutup jendela, tutup jendela. Apa? Aku merinding, aku merinding. Ada yang lewat, ada yang lewat. Ada yang lewat, abang putih. Aku merinding, weh. Sumpah ada yang lewat. Besar, weh. Buset lah. Ya banget. همطور که این آقا داره به آواز خوندن ادامه میده، یه چیزی درست پشت سرش از پنجره رد میشه. یه حرکت ضعیفیه اما وجود داره. سانی و دوستاش فوراً واکنش نشون میدن و بهش میگن وایسا و پشت سرش رو نگاه کنه. اون ازش میخوان که پنجره رو ببنده برای احتیاط. خواننده گیج شده. تمام مدت که پشتش به پنجره بوده. بعد میترسه، بلند میشه، پنجره رو نگاه میکنه و ادعا میکنه هیچکس اونجا نیست. اما دوربین چیز دیگه ای رو ثبت کرده. سوال اینه که اون موجود چی بوده دقیقاً؟ اگر با دقت بهش نگاه کنید خیلی با سرعت رد میشه، انگار روی هوا شناوره و بدنش حالت شفاف و نورانی داره. دیاز بوئزو توی یک مجتمع آپارتمانی در گواتمالا زندگی میکنه. اونجا یه جای خیلی خوبیه برای زندگی، اما اخیراً متوجه یه چیز نگران کننده شده. به صورت خیلی زیادی یه عالمه مگس اطراف خونش بوده. سعی میکنه از شر اونا راحت بشه، اما یه روز وقتی از سر کار برمیگرده میبینه در خونه آپارتمان همسایه‌شون پر از مگس شده. اون سریع کنه زنگ بزنه به مقامات و بگه که بیان اونجا رو بررسی کنن. اون از چیزی که میترسید این بود که شاید همسایه‌اش مرده باشه و دقیقاً اونا تایید کردن که همسایه‌اش فوت کرده. دیاد از این موضوع شوکه میشه، اما این پایان ماجرا نبوده. بعد از اینکه جسد همسایه رو از اونجا میبرن، اطراف مجتمع شروع به اتفاقات عجیب میکنه. نگاه کن اون خونه روبرویی رو، طبقه بالا همسایه فوت شده بوده. Dios mío. بچه دیدید چه صدای وحشتناکی می اومد؟ دیاز میدونسته که همسایه طبقه پایینی اونا یه مرد ساکتیه و این صداها واقعا نباید از اونجا بیاد. یه روز بلند میشه میره پیش همون همسایه، بهش میگه صداها چیه میاد؟ اون میگه که من دارم توسط ارواح شکنجه میشم. دوباره توی همون شب فریادای زیادی شنیده میشه. بریم ببینیم. Dios santo. Oh my God. Vecino. You okay? No. No.
No. Dios te bendiga. No. ¿Necesitas ayuda? ¿Necesitas ayuda? Dios te bendiga. Vengo en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. چند شب بعد دیاز برای استفاده از دستشویی بلند میشه. همونطور که داره از کنار پنجره‌اش رد میشه، یه نگاهی به ساختمان همسایه میندازه و اینو میبینه. نگاه کنی. Observen eso que está arriba del apartamento de donde está el vecino. Ok, quiero que vean el apartamento ese, es donde duerme el vecino. Ahí es donde él vive arriba. Miren esa cosa que está en la ventana. Vean esa cosa que está en la ventana arriba y cómo desaparece cuando yo voy acercando la cámara. Miren, que alguien me explique qué rayos es eso. Como que si supiera que yo lo estoy grabando. Pero no es una cosa normal, no es una persona. Es algo, gente. Miren, miren. Es algo que está ahí. Miren cómo se quita. ¿Ustedes creen que eso es normal? دیاز به شدت وحشت زده میشه. میدونید چرا؟ چون اونجا قراره هیچ کس نباشه. همون جایی که دارید میبینید همسایه‌ای بوده که اونجا مرده بوده. یعنی جسد از توی این خونه میکشن، طبقه بالا. حالا از اون زمان به بعد توی اطراف آپارتمان خود دیاز هم داره اتفاقات عجیبی میفته. نگاه کنید. Miren, miren esa cosa parada en mi... Oh my God. Sangre de Cristo te reprenda, demonio infernal. دیاز فکر میکنه یه چیزی داره از پشت پنجره نگاهش میکنه و درست فکر میکنه یه چیزی شبیه سایه. اما وقتی اون رو باز میکنه، یعنی پنجره رو که باز میکنه، هیچ چیزی اونجا نیست. اتفاقی که میفته بعد از این قضیه اونو بیشتر وحشت زده میکنه. Puerta cuando la tocaron primero y la intentaron como abrir. Luego pues yo me fui al cuarto de las niñas. A ver, ahí está otra vez. Vean, pero vean que no es nadie. Son las 2 de la mañana. Exactamente. Vean. No es nadie. بیننده‌هاش به اون هشدار داده بودن که اگر یک موجود ماورایی باشه، زمانی که تو در رو باز کردی، اون رو به طور تصادفی به خونت راه دادی. حالا به نظر شما آیا روح همسایش تو مجتمع آپارتمانی گیر کرده و اونجا رو داره تسخیر میکنه، یا چیزی تاریک‌تر از همیشه اونجا بوده و اصلا اون باعث این اتفاقات شده؟ بریم سراغ یه دوربین مداربسته. برادر مردی چند روزی به خونش اومده بوده تا مهمونش باشه. تنها چند ساعت بعد از اینکه توی اون خونه میمونه، توی اتاق مهمان اون برادر یه چیزای عجیبی رو تجربه میکنه. احساس میکنه یه کسی دیگه‌ای هم کنارش خوابه. اولش اون رو به عنوان خیال پردازی رد میکنه، اما با گذشت چند شب جزئیات دیگه‌ای اتفاق میفته. بنابراین صاحبخونه تصمیم میگیره برای اطمینان یه فیلم دوربین مداربسته خانوادگی رو بررسی کنه. اون موقع بوده که متوجه چیزی میشه که داره روی تخت تکون میخوره. حالا اینجا جاییه که عجیب میشه. تخت حداقل اندازه یک تخت 2 نفره هستش. زن برادرش به طور قابل توجهی کوتاه‌تر از این آقا هستش و به پهلو خوابیده. پاهاش حتی نباید به لبه تخت برسه، اما در فیلم پای چپ اون ناگهان به سمت بیرون تیز و سریع و دورتر از اون چیزی که از نظر فیزیکی باید باشه تکون میخوره. این حرکت با موقعیت اون مطابقت نداره. با سایز اون شخص جور در نمیاد و طبیعی به نظر نمیرسه. آخر شبه و یه خانم جوان سوار بر موتورسیکلت دوست پسرش توی خیابونای تاریک ماگرو در اکوادور در حال حرکته.
دوستانش جلوتر سوار موتورسیکلت دیگه ای هستن. این لحظه زن شروع به ضبط میکنه. اون دوربین تلفن همراهش رو به سمت دوستاش میگیره. در حالی که با سرعت در جاده آروم دارن حرکت میکنن، این باید یه ویدیویی سرگرم کننده باشه برای یادآوری یک تجربه لذت بخش. این خانم صبح روز بعد فیلم رو تماشا میکنه. چیزی که میبینه لرزه به اندامش میندازه. ببینید. هنگام ضبط کردن توی آینه بغل موتورسیکلت یه موجودی دیده میشه که به نظر میرسه کسی درست پشت سر اون روی موتورسیکلت نشسته. اما اون زن جوان میدونه که این غیر ممکنه. اون شب فقط اون و دوست پسرش سوار موتورسیکلت بودن و کسی دیگه ای اونجا نبوده. اون بارها و بارها ویدیو رو تماشا میکنه و سوالات بیشتری از خودش میپرسه که این اصلا چجوری اومده اون پشت و صورتش یه جوریه که اصلا شبیه آدم نیست. یه صورت کاملا وحشتناک و حالت شفاف طوری داره انگار که یه روحو با دوربین ثبت کرده. نظر شما چیه؟